سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. امروز خدمت شما عرض شود که 12 فوریه 2026 هست و خدمتون عرض شود که پنجشنبه و ما طبق معمول میخوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم. دیروز من معاملاتی نداشتم به خاطر اینکه اخبار NFP بود و حالا دو روز قبلش یعنی سه‌شنبه و دوشنبه من حالا معاملاتم رو گرفته بودم، سود کرده بودم، نیازی نمیدیدم که دیروز بخوام معامله بکنم، ریسک بخوام بکنم که یه روز خیلی خوبم بود و یه حرکت خیلی بزرگی انجام داد بازار. اما خب من دیگه معامله نکردم. همین معامله نکردن هم یعنی خودمون رو مجاب بکنیم که حالا یه روزایی هم معامله نکنیم، این خودش یک موفقیت به نظر من. یعنی انقدر رو خودمون کنترل داریم که هر موقع که بخوایم میتونیم مثلا حالا روز معامله نکنیم. در هر صورت بریم سر کارمون، بریم بررسی بکنیم بازار رو. من حالا نقاط رو مشخص کردم، بریم بررسی بکنیم ببینیم که امروز ببینیم بازار چطوری میخواد حرکت بکنه. با من همراه باشین. خب حضورتون عرض شود که توی تایم روزانه خدمتتون عرض شود دیروز به خاطر همون اخبار NFP یه ریزشی داشتیم و دیروز نتونست که سقف روز قبلش رو بشکنه. میبینید که بذارید من یه ذره زومش هم بکنم. بله میبینید که خدمتتون عرض شود که تا نزدیکای سقف های روز قبلش یعنی پیروز رسید اما نتونست و به خاطر اخبار اومد کف پیروز رو سه‌شنبه رو زد، اما برگشت بالا و بازار فعلا توی یه رنج قرار داره که مهمترین نقطه روزانمون این FVG که اینجا ساخته شده که همپوشانی داره. دقیقاً این 50% FVG همپوشانی داره با سقف رنج قبلی که شکسته شد پرقدرت. اگر بخواد نزول بکنه احتمالاً بخواد بیاد اینجا هم این نقدینگی های این دوتا کف رو برداره، هم به FVG برسه و احتمالاً دیگه به صعودش ادامه بده. میتونه هم بر نگرده و از همینجا ادامه بده، چون نقدینگی پیروز رو برداشته، نقدینگیش رو برداشته بخواد الان میتونه بره بالاتر، بعد اگر بعدها بخواد بیاد پایین بتونه به این نقطه برسه. در مجموع الان توی این رنج قرار داره توی روزانه که الان خیلی میل به صعود بیشتر داره. حالا میریم تایم 4 ساعته. تایم 4 ساعته هم من مشخص کردم. الان لگی که برای من مهم هست حضورتون عرض شود این لگه که اگر بخواد نزولی هم بکنه شاید به این کف اینجا بخواد عکس العمل نشون بده که الان اینجا هم نقدینگی هایی بین این دوتا کف هست، یعنی زیر این دوتا کف های تقریبا مساوی که میتونه بیاد اینجا نقدینگیشون رو برداره و بره که هم پوشانی داره با همون حضورتون عرض شود که FVG تایم روزانمون. در مجموع الان توی این لگ هستیم. این لگ مهمی هست که کفش اینجاست و سقفش هم اینجاست. حالا من مشخصش کردم توی تایم 4 ساعت همون. در تایم 1 ساعت مهمترین نقطه به نظر من الان لگ اصلیمون که این لگه که الان بالای 50%شه که الان حدودا همون حدودا میتونه باشه. اینجا یه FVG داریم که خیلی نقطه مهمی میتونه باشه که اگر ریزش بخواد بکنه از اینجا قطعا میتونه که یه گره هم اینجا داریم و یه FVG خیلی ریزم اینجا داریم که میخوره به این اوردر بلاک. یعنی این نقطه، این محدوده‌ایه که خیلی مهم میتونه باشه که عکس العمل نشون بده که بخواد ادامه حرکتش رو بزنه، حرکت رو به بالا رو. در مجموع من سعودیم توی بازار امروز، نظرم بیشتر روی سعوده، ولی خب باید دید که بازار میخواد توی تایم باز شدنش چیکار میخواد بکنه. حدودا 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من میام تایم 15 دقیقه من بررسی بکنم برای این نقاطی که من مشخص کردم. FVG ها ببینید چقدر زیبا به این FVG عکس العمل نشون داد و رفت بالا، حتی این سقف رو هم هانتش کرد و الان این سقف مهمیه که پشت بندش هم یه FVG داره اینجا، میتونه عکس العمل نشون بده. این زیرم یه دونه FVG هست
اینا نقاط مهمی هستن که قیمت میتونه از اینجاها عکس العمل نشون بده دیگه اگر بخواد صعود بکنه، که در مجموع فعلا توی رنجی گیر کرده دیگه. توی 15 دقیقه میبینید که توی رنجی که در مجموع توی تایم بالاتر هم این رنجی هستش که قیمت فعلا توش گیر کرده و حالا بالا پایین داره میکنه. لگ اصلی مهم این لگه که دیروز تشکیل داده، اما لگ های مینور خوبی هم داره اینجا که میتونه واسه ما خیلی مهم باشه. یکیش همین لگیه که الان واسه من از همه مهمتره که اگر به کفش برسه میتونه عکس العمل نشون بده، اگه بشکنتش که میتونه تا این FVG بیاد پایین، اگر هم نتونه بشکنه که دوباره میتونه برگرده بالا. تایم اصلی خودمون، تایم معامله خودمون بریم. خب ببینید، اول اصلا ببینیم این حرکتی که دیروز انجام داده که تو تایم بازار خیلی حرکت قشنگ و شیک انجام داده، ولی خب من دیروز رو تعطیل کرده بودم، ولی حرکتش حرکت قشنگی بوده که یه لگ خیلی پرقدرت هم تشکیل داده که الان بالای این 50%شه. الان میبینید که این الان توی 5 دقیقه برای من این لگ مهمیه، سقف و کفش مهمه که اگر اینجا رو بشکنه تثبیت بده احتمال داره که تا این کف برسونه خودش، کف روزمونه، چون سقف روز رو دیده. اینجام که سقف و کف تایم لندنمون هست که میتونه مهم باشه، پس این سقف و کف این لگ برای من مهم میتونه باشه که تعیین کننده است دیگه، که ببینیم چه عکس العملی بهش نشون میده بازار. که الان اینجام به توجه بفرمایین این کف های تقریبا مساوی که زیرش نقدینگی داره و همپوشانی هم داره با این FVG اینجا، یعنی اینجا میتونه که بیاد این کف رو ببینه و اگر بخواد ادامه بده بیاد بالا. خیلی با صبوری باید انجام بدیم، باید ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. من این کف پریروز رو هم کف دیروز رو هم مشخص میکنم، چون این لگ اصلا کلا لگ مهمیه این، که من فعلا سعودی هستم تو بازار تا ببینیم که چه عکس العملی میخواد نشون بده. خب حدوداً 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه. امروز اخبار خدمتون عرض شود که مدعیان بیکاری بودش که به ضرر دلار بود و این بیشتر شده از قبلی، البته از قبلی کمتره ولی از پیش بینی خدمت شما بیشتره، که این حالت ببینید توی این اخبارها این الان خودش اگر که کمتر از قبلیش باشه خب به نفع دلاره، الان کمتر از قبلیه ولی از پیش بینی بیشتره، یه جورایی دو پهلوه دیگه. ببینید من اینا رو دو پهلو برداشت میکنم که میتونه که بازاری توی رنجی باشه که حالا هم بالا پایین بکنه ولی در مجموع بخواین حساب بکنین کمتر از قبلیه، که میتونه یه جورایی به نفع دلار هم باشه یه جورایی. بله فعلا که حالا میبینید که توی این لگی که رفته بالا کلا نقدینگی اینجا رو برداشته و میتونه که یه هانتی بکنه این نقدینگی و این FVG رو برداره و بره بالا. حتی اینام مهم میتونن باشن، زیر اینام نقدینگی هستش که همپوشانی داره با این، یعنی زیرش قشنگ این FVG هم هست. باید دید که بازار توی لحظه‌ای که باز میشه چه عکس العملی خواهد داشت. خب من فعلا استاپ میکنم که طولانی نشه زیاد ویدیو، موقع باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب بله حدوداً 1 دقیقه دیگه بازار باز میشه. خدمتتون عرض شود که میتونه هم نزول بکنه، میگم به خاطر اینکه توی تایم بالا میتونه یه نزولی بکنه و بعد بره بالا، یعنی این سناریو هم میشه براش داشت که یه پرسرعت بیاد پایین نقدینگی ها رو جمع کنه و بره بالا، چون قابلیتش داره که بخواد این نقدینگی های پایین رو برداره، این نقدینگی ها رو
و به اون افیجی هم برسه. باید دید دیگه. فعلا که داره کندل سعودی میزنه، ما نقاطمون رو مشخص کردیم، حالا طبق پلنمون پیش میریم دیگه تا ببینیم چجوری حرکت میکنه. با صبوری یه مقدار 5 4 3 2 1 باز شد بازار. اینجا نقدینگی زیاد داره، من وارد یک معامله خرید شدم، میتونه که با سرعت بیاد پایین. ما اون 1 دقیقه‌مون رو باید در نظر بگیریم. اینجا نقدینگی زیاد داره، میتونه میگم با سرعت بیاد پایین و بله اولین استاپ ما خورد. خب ما یه مقدار صبوری میکنیم. اولین معامله ما استاپ خورد، یه مقدار هیجان داره بازار. بله میبینید که اومد استاپ ما رو زد و رفت بالا. خب اشکالی نداره، باز هم باید دید چون پایین نقدینگی داره، میتونه که نزول هم داشته باشه. نوسان بسیار بالاه، بسیار شدیده، خیلی نوسان شدیدی است. این افیجی که بهتون گفتم تو تایم 15 دقیقه یه ریسک دیگه میکنم. اوه چه پرشی کرد، من یهو فاصلش زیاد شد برام. چرا پرسرعت یهو رفت بالا. خب اشکال نداره، خیلی فاصلش زیاد، خیلی معامله ما بهینه نشد. امیدوارم که دوباره با سرعت نیاد پایین. اینجاها بود یهو پرید بالا، اصلا معامله منو خیلی بالاتر باز کرد، ولی باید ببینیم که چی کار میخواد بکنه. خیلی نوسان شدیدی داره. بله دومیش هم تاچ شد و دیگه فعلا وای میستم من. این 2 تا معامله ضررده شد برای من، هر دوتاش هم اومد زد و معامله دوم میتونست خیلی بهینه تر باشه دیگه. توی نوسان فاصله یعنی معاملات دقیقا اینجاها بود که اصلا پرید اینجا باز کرد. اگر حالا اینجا باز میکرد خیلی من باز استاپم پایین تر میتونست قرار بگیره دیگه. ما رو جا گذاشت متاسفانه. اشکالی نداره، حالا یه ذره صبوری میکنیم تا ببینیم که میتونیم یه شکاری بکنیم امروز رو، حداقل سر به سر بکنیم. تشخیص درست بودا ولی نوسان باعث شد که ما استاپ بخوریم دیگه. اینم اجتناب ناپذیره دیگه، به جزئی از بازاره. و ببینید الان خیلی قشنگ رسید به تیپی 2 ما قشنگ دیگه. من نقطه بعدیم این نقطه هستش، این سقف هست که ببینم به این سقف چه عکس العملی میخواد نشون بده. خیلی پرقدرت، خیلی این سقف مهمیه، نقدینگی بالاشه. تو معامله دوم ما رو غافلگیر کرد، یعنی تو اون لحظه‌ای که من وارد شدم با یک حالت سرعتی رفت بالا، معامله منو با یه فاصله‌ای باز کرد و باعث شد که استاپ من یعنی یه جورایی جای بدی قرار بگیره. اگر همون نقطه‌ای که من مد نظرم بود وارد میشد، الان معامله ما به سود رسیده بود و استاپم جای مطمئن تری بود. ولی خب اینو دیگه کارش نمیشه کرد. خیلی پرسرعت داره میاد پایین و چه شادویی کشید. ببینید هنوز داره احترام میذاره به این افیجیا، چون با بدنه، اگر با بدنه پرش بکنه میتونیم که اینو سعودی در نظر بگیریم. ولی هنوز
خیلی پرسرعت اومد پایین. من یه ریسک دیگه میکنم و وارد یه معامله دیگه میشم و این هم آخرین معامله من هستش. من میذارم روی تیپی 3 تا ببینم که حرکتش چطور میخواد بشه. بله 15 دقیقه میبینید اگر ببنده بالای این افیجی که حالا 5 دقیقه دیگه مونده، 4 دقیقه دیگه مونده. من ریسفیری میکنم به خاطر اینکه نوسان خیلی شدیده تا اگر که بشه دوباره فرصت دیگه گیر بیاریم. بله ریسفیری ما رو زد، چون میگم نوسان بالاه. من یه فرصت به خودم بتونم بدم که دوباره بخوام وارد معامله بشم. فعلا 3 تا معامله گرفتیم، یکیش ریسفیری شده، 2 تاش ضرر. صبر میکنیم ببینیم که چیکار میخواد بکنه. فعلا تکلیفش مشخص نیست. 15 دقیقه این کندله نتونست فیجی رو پر بکنه. ببینین من اینجا وارد یه معامله فروش میشم. گرچه این نقطه هم افیجی که داره میتونه حساس باشه، میتونه بیاد راحت استاپ ما رو بزنه به زیبایی هرچه تمامتر و ما امروز با 3 تا ضرر خداحافظی بکنیم. احتمال زدن استاپ بسیار بالاست، بسیار بله اینم معاملات امروز ما. بررسی بخوایم بکنیم معاملات رو، ببینید من معامله اولم رو روی سقف گرفتم که نوسان زیاد بود، اومد استاپ من رو زد. معامله دوم رو من اومدم اینجا زدم که واسه من خیلی بالاتر باز کرد روی حرکت خیلی سریع که استاپ هم بهینه نشد دیگه و اومد دوباره زد. و اینکه تو معامله سوممون وارد شدم که ریسفیری کردم دوباره دیگه. در صورت ما طبق پلن عمل کردیم، ما طبق پلنمون عمل کردیم و استاپ ها نوش جونم. با 3 تا استاپ دیگه کلن الان تشخیصم بدم بهترین معامله هم باشه من وارد نمیشم. و اینکه تا ببینیم که خدا چی میخواد برای فردا، آخرین روز هست، ببینیم که چجوری میتونیم که یه معامله خوب رو بگیریم. بله دیدید که معاملات امروزمون هم ضرر شد هر 3 تاش. فقط یه معامله دومم یه ذره بد بود که اونم خود قیمت یهو با یه سرعت عجیبی اون فاصله که من میخواستم بگیرم رو خرابش کرد دیگه، که استاپمون جاش بهینه نبود. در مجموع هنوزم داره همون نقطه بالا پایین میکنه. میشد یه مقدار صبر بکنم بعد وارد بشم، ولی دیگه تصمیمی که گرفتم اصلا مشکلی نداره. بالاخره یه روز راحت معامله میگیریم و معاملمون سود میشه. یه روز اینجوری به این داستان میخوره، میخواد نزول بکنه و دارم الان میاد یه مقدار پایین، میخواد بیاد نقدینگی پایین رو برداره، نوسان داره فعلا دیگه. امروزمون اینجوری به پایان رسید. خیلی ممنون که همراه من بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و اینکه تا یک ویدیوی دیگه و یک لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.